نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. يزيح عن القلوب دجى هواها. دوستی و دشمنی بر اساس توحید یکتاپرستی در دین چی است؟ با هم سوره ممتحنه رو که یکی از سوره های بزرگ قرآن است، صفحه اولش رو خیلی سریع برای شما عزیزان بیان میکنم. دوستانی که میخوان بیشتر در مورد این موضوع بررسی بکنن میرن در تفاسیر و در کتبی که در این مورد نوشته شده. بسم الله الرحمن الرحیم. الله سبحانه و تعالی میفرماید، دوستان نشون بدن، یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی و عدوکم اولیاء. ای مؤمنین، ای کسانی که ایمان آوردید، شما دشمنان من و دشمنان خودتان را دوست و همنشین نگیرید. تلقون الیهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق. شما با آنها طرح دوستی میاندازید، اونها رو دوست خودتان میدانید، در حالی که وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول و ایاکم. و شما با آنها دوستی میکنید، مودت میکنید، در حالی که اونها پیامبر رو اخراج میکنن از شهر و دیارش و شما رو هم به خاطر ایمانتان به الله سبحانه و تعالی اخراج میکنن. ان تؤمنوا بالله ربكم ان کنتم خرجتم جهادا فی سبیلی و ابتغاء مرضاتی. اگر شما به الله ایمان داشته باشید، در راه الله جهاد بکنید، شما رو از شهر و دیارتان چیکار میکنن؟ خارج میکنن. تسرون الیهم بالمودة و انا اعلم بما اخفیتم و ما اعلنتم. شما پنهانی با آنها دوستی میکنید، مودت میکنید، با آنها دوستی و روابط برقرار میکنید، در حالی که من پروردگار میدانم آنچه را که شما پنهان میدارید و آنچه را که شما آشکار میکنید. و من یفعل منکم فقد ضل سواء السبیل. کسی که این کار را شما بکند یقینا راه راست را گم کرده است. بعضیا چی میگن؟ اینها همزبانان ما هستن، فارسی زبان، یک ناسیونالیست فارسی تاجیک افغانی اومده بود گفته بود که کسانی رو که از ایران اخراج میکنن پشتونها و هزارها هستن، با فارسها با تاجیکها کاری ندارن. یعنی ببینید تعصب به اندازه چشم یک انسان رو کور بکنه که بخواد روی جنایات اینها هم پرده بیندازه. الله متعال در ادامه این آیات به ما یک مثال میزنه، یک مثال زنده، واضح و آشکار از یک پیامبر بزرگ. میگه قد كانت لكم اسوة حسنة في ابراهیم والذین معه. برای شما الگو هست، یک الگوی نیکو، ابراهیم علیه السلام و کسانی که با او بودن، کسانی که به ابراهیم ایمان آورده بودن، مؤمنین. اذ قالوا لقومهم، وقتی گفتن به قومشان. امروز معیار دوستی و دشمنی در نزد تاجیکای افغانستان چی است؟ تاجیک بودن. در نزد ازبک ها چی است؟ ازبک بودن. در نزد پشتون ها چی است؟ پشتون بودن. در نزد بلوچ ها چی است؟ بلوچ بودن. در حالی که این گونه نباید باشه.
ابراهیم و الذین معه، کسانی که با او بودن، از قوم خودشون اعلان براءت و بیزاری میکنن. با کسی بحث میکردیم میگفت هر چی که هست فارسی زبان خود ما که هست. با کسی دیگه بحث میکردم میگفت هر چی که هست تاجیک خودمون که هست. با کسی دیگه بحث میکردم میگفت هر چی باشه از حزب ما که هست. یعنی معیار دوستی و دشمنی در نزد اینها چی شده؟ حزب، قوم، نژاد، زبان. در حالی که معیار دوستی در دین الله سبحانه و تعالی چی است؟ لا اله الا الله. خب چه الگویی، چه اسوه‌ای بوده ابراهیم؟ چی کار میکرده؟ اذ قالوا لقومهم، وقتی گفتن به قومشون انا براء منکم و مما تعبدون من دون الله، ما بیزار هستیم از شما. قوم ما هستید، تاجیک ما هستید، ازبک ما هستید، عرب ما هستید، ترک و ترکمن ما هستید، بلوچ ما هستید، ایرانی ما هستید، تاریخ مشترک، زبان مشترک، همه چیز مشترک داریم. اما چون که شما کفر ورزیدید، ما از شما بیزاریم، اعلان براءت و بیزاری میکنیم. انا براء منکم و مما تعبدون من دون الله، ما از شما و آنچه که به غیر از الله میپرستید اعلان براءت و بیزاری میکنیم. کفرنا بکم، ما کفر میورزیم به شما. یعنی چی؟ یعنی ما از شما اعلان براءت و بیزاری میکنیم. و بدأ بیننا و بینکم العداوة والبغضاء، و بین ما و بین شما دشمنی و عداوت است تا روزی که به دین حق برگردید. ولو اینکه قوم من باشید، خیش من باشید، هر پدر من، مادر من، همسر من، فرزند من، هر چی میخوایی باش، مادامی که از راه حق منحرف شدی، بین ما و شما قد بدأ بیننا و بینکم العداوة والبغضاء، بین ما و شما عداوت و دشمنی است. ابدا، دائما. این نیست که والله فردا دلم به حالت بسوزه، نه. و این رو عملا رسول الله صلی الله علیه و سلم و صحابه نشان دادن. جنگ بدر مگر بین کی و کی بود؟ بین آمریکا و اسرائیل که نبود، بین شوروی و بین آمریکا که نبود، بین افغانستان و بین ایران که نبود، بین هند و پاکستان که نبود، بین برادر و پدر، بین برادر و برادر، بین برادرزاده و عمو، بین برادرزاده و دایی، بین خواهرزاده و بین قوم خویش بود. معیار چی بود؟ لا اله الا الله. این طرف میگفت لا اله الا الله، این طرف میگفت که و ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله زلفا. ما این بت‌ها رو واسطه بین خودمان و الله یکتا قرار دادیم. تا کی این عداوت و دشمنی ادامه پیدا میکند؟ حتی تؤمنوا بالله وحده، تا وقتی که به الله یگانه ایمان بیاورید. معیار دوستی و دشمنی بین مسلمان و دیگران چی است؟ تا وقتی که ایمان میآورید به الله سبحانه و تعالی، الله یکتا و یگانه، شریک نمیارید. این همه عداوت و دشمنی، برخورد زشتی که شما با مهاجرین افغان دیدید، دقیقاً کاپی اون رو با مهاجرین و با ملت فلسطین در غزه و در شهرهای مختلف اشغالی در فلسطین میبینید. چرا اینا در ظلم و ستم بر مسلمان ها شبیه هم هستند؟ این شباهت را الله متعال در قرآن بیان میکنه. دوستان نشون بدن لتجدن اشد الناس عداوة للذین آمنوا، بیشترین عداوت و دشمنی با مؤمنان از طرف کیا صورت میگیرد؟ الیهود، یهود، همین صهیونستا. والذین اشرکوا، و کسانی که شرک ورزیدن. امروز چقدر بتخانه در ایران و در عراق اینا درست کردن به نام امام رضا و امام حسن و امام حسین و امام فلان و امام فلان، و اعمالی که در اونجا انجام میدن دقیقاً مانند اعمالی است که مشرکین در کنار بت‌هایشان در مکه قبل از فتح انجام میدادن. و یک عده کسانی بودند که
به خاطر دشمنی سیاسی یا منهجی با حماس یا با اخوان المسلمین رفتن خوشحال شدن از اینکه اسرائیلی ها فلسطینی ها رو میزنن، حماس رو میزنن. اینها هم مانند کسانی که در کنار رژیم جنایتکار آخوندی قرار گرفتن، نه دین رو فهمیدن، نه توحید رو فهمیدن، نه اسلام رو فهمیدن. چون امروز کسانی که اخوانی هست، حماسی هست، جهادی هست، از هر گروه و فرقه‌ای که است، امروز مورد ظلم و ستم یهود و نصارا در فلسطین قرار میگیره. تو چطور مسلمانی هستی که به خاطر اختلاف سیاسی، به خاطر اختلاف فکری، برادران مسلمان و مؤمن و مظلوم و ستم دیده خودت رو در فلسطین رها میکنی، در کنار یهود و نصارا قرار میگیری؟ باور کنید این انسانها الله میخواد سلفی باشه، علفی باشه، از هر گروهی که میخواد باشه، خاصتا با اشاره به اونها میتونیم بگیم که امین سلفی های مدخلی خوشحال بودن از این که اسرائیل فلسطینی ها رو میزنه، حماس رو میزنه. اینها اولا که دین رو نفهمیدن، توحید رو نفهمیدن، ثانیاً اینا بی حیثیت تر، بی وجدان تر از ابو جهل و ابو لهب و از مشرکین زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم هستن. اونا اگر بت پرست بودن، مشرک بودن، کافر بودن، یک غیرت قومی که داشتن و اینها همون غیرت قومی رو هم ندارن، همون غیرت عربی رو هم ندارن، همون غیرت انسانی رو هم ندارن. از برای خدا چطور انقدر ریش گذاشته، اسمش هم سلفی، شروع میکنه خوشحال میشه از این که فلان فرمانده فلسطینی به شهادت میرسه، فلان نیروهای حماس مثلا در فلان جا شکست میخورن یا فلان جا بمباران میشه. خوب شد، خوب کاری کرد اسرائیل زد اینا رو. این چه مسلمانی است که تو داری؟ همیشه افراد و تفرید ما میبینیم در دین، در جامعه، در برخوردمون. الله متعال به اینها هم چی میگه؟ یا ایها الذین آمنوا، سوره مائده آیه 51 دوستان اگر نشون بدن، یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. ای مؤمنین، یهود و نصارا رو شما دوستتون نگیرید. بعضهم اولیاء و بعضیشان دوستان یکدیگرن. 1400 سال پیش الله متعال در قرآن میگه که این یهود و نصارا بعضی از اینها دوستان بعضی دیگری هستند. و همه ایتان میدانید که یهودی ها اعتقاد دارن که حضرت مسیح عیسی ابن مریم دجال است، دروغگو هست، یک پیامبر ساختگی است. و مسیحی ها اعتقاد دارن که همین یهودی ها پیامبرشون عیسی علیه السلام رو به صلیب کشیده. این دوتا با هم دیگه دید دینیشون با هم دیگه تا امروز همین است. اما بر علیه مسلمان ها همین نصارا، همین مسیحی ها میان اسرائیل رو کمک میکنن، صهیونیسم رو کمک میکنن. الله متعال در اون وقت گفته بود که اینها بعضیاشون با هم دیگه بر علیه مسلمان ها دوست هم دیگرن. و من یتولهم منکم، کسی که با آنها دوستی بکند، کسی که با آنها تولا داشته باشد، ولایت آنها را بپذیرد و در کنار آنها باشد، بر علیه مسلمان ها با آنها همدل باشد، همراز باشد، همبستگی داشته باشد، فإنه منهم، او هم مثل آنهاست، کافر است. ببینید مسئله بلاورا مسئله توحید است. در اینجا شوخی بردار نیست که طرف میاد خوشحال میشه که والا خوب کرد که اسرائیل حماس رو زد. اینجا اتوماتیک انسان از دایره اسلام خارج میشه. تو به عنوان یک مسلمان نباید از اینکه یک کافر، یک یهودی، یک نصرانی برادر مسلمان تو رو میکشه یا او رو از شهر و دیارش اخراج میکنه یا او رو بمباران میکنه و تو خوشحال میشی، اینجا تو باید بری کل دینت رو باید دوباره ریستارت بکنی. تو مشکل داری در عقیده، اصلا هیچی نمیفهمی. ان الله لا یهدی القوم الظالمین. الله متعال قوم ظالم رو، قوم مشرک رو هدایت نمیکنه. یعنی کسانی که دچار این لغزش میشن در مسئله ولا و برا، دوستی و دشمنی، اینها از جمله کفار و مشرکین هستند.
الله متعال خیلی از علمای ما، دعوتگران ما، شورای اخوت و نمیدونم در فعلا هم که ادعا خبرهایی که میاد از این ور اونور که بعضی از ارگان‌ها، بعضی از مدارس، بعضی از ملاها با ایران روابط پنهانی دارن، از ایران کمک میگیرن در افغانستان و کم کم داره شکاف بین یک جناح و جناح دیگر در داخل امارت اسلامی زیاد میشه که الله سبحانه و تعالی از یک مصیبت دیگری، از جنگ خانگی دیگری در افغانستان ما رو نجات بده. اینها چی هستن؟ اینها پنهانی میرن با دشمنان دین ارتباط میگیرن، از طرف اونها کمک میشن، طبق منهج و مصالح و امتیازاتی که اونها میدن کار میکنن. الله متعال از این من میکنه مؤمنین رو. در سوره آل عمران میفرماید یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنین، لا تتخذوا بطانة من دونکم لا یعلونکم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفی صدورهم اکبر قد بینا لكم الآیات ان کنتم تعقلون. ای مؤمنین، از غیر خودتان، یعنی از غیر مؤمنین. امروز بعضی از علما، بعضی از شخصیت ها، بعضی از، من سربسته اینا رو میگم، خودشون میدونن، نمیخوایم فعلا نام کسی رو بگیریم، امروز از ایران کمک میشن در داخل همین امارت اسلامی به خاطر ایجاد فتنه و خاطر ایجاد تفرقه. از طرف ایران، از طرف سپاه پاسداران کمک میشن، هفته میلیون ها دلار بهشون کمک میشه، پنهانی با اونها ارتباط دارن. الله متعال از همین من میکنه ای مؤمنین، غیر از خودتان، غیر از مؤمنین، دوستانی که محرم اسرارتان باشد نگیرید. آنها از هیچ ظلم و ستم و عداوت و دشمنی در حق شما کوتاهی نمی کنن. من نمیدانم چگونه یک انسان مسلمانی، طالبی، عالم دینی، ملای، مولوی، مولانایی که در سال 1990 همین آخوندا کمک کردن شما رو تک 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 هزاران، ده ها هزار نفرتون رو قتل عام کردن، تو امروز میری با او دوستی پنهانی و از او کمک میگیری بر علیه یک گروه دیگری که شاید با او اختلاف خیلی اندک فکری داشته باشی، سلیقه‌ای داشته باشی، از اونها میری کمک میگیری. الله متعال به تو چی میگه؟ میگه اگر روزی دستشون به شما برسه، از هیچ کار زشتی، از هیچ عداوت و دشمنی بر علیه شما فروگذار نخواهند کرد. گاهی اوقات عداوت و دشمنی از زبانشون، گاهی اوقات انت حواسشون نیست، چیز از دهنشون در میره. مثل که قبل از این حمله اسرائیل 2-3 روز قبلش دیدید در صدا و سیما به حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه توهین کردن، آمدن یک ماستمالیش کردن و دیدید که خداوند چه انتقامی گرفت و چگونه اینها رو، همون بزرگانشون رو تک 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 در یک شب همشون رو نابود کرد. در حدیث صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب، کسی که با ولی از اولیای من اعلان جنگ بکنه، دشمنی بکنه، من با او می جنگم، من با او اعلان جنگ میکنم. اگر ابوبکر صدیق سید و سردار اولیا بعد از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نباشه، پس ولی کی است؟ دیدید که چگونه در تلویزیون رسمیشون به صدیق اکبر توهین کردن و چگونه الله سبحانه و تعالی اینها رو جزا داد. میگه گاهی اوقات قد بدت البغضاء من افواههم، گاهی اوقات از زبانهایشون چیزی در میره، نشان دهنده اون عداوت و کینه ای است که در درونشون دارن. و ما تخفی صدورهم اکبر، و آنچه در دلشون کینه و عداوت نسبت به شما و بقیه مؤمنین دارن خیلی بزرگتر از این چیزاست. شما فکر نکنید امروز اونا به خاطر مصلحت به شما کمک میکنن، پول میدن، اما فردا دستشون برسه اول پدر شما رو در میارن. و الله متعال میگه ما این آیات رو برای شما بیان میکنیم که شما چی پند بگیرید، از عقلتون استفاده کنید.
قد بینا لكم الآیات ان کنتم تعقلون. اگر عقل دارید. و مشکل این است که خیلی از اینها عقل ندارند، از عقلشون کار نمیگیرن، دو تا چهار تا را نمیفهمن. و روزی که مصیبت سرشون آمد، موقع بعد شما داد بزنید که ما به شما خدمت کردیم، ما پنهانی چقدر در راستای مصالح شما با شما هماهنگ بودیم. اما نه، اون روز از دم تیغ همتون رو میگذرانند. زیرا الله متعال در آیه 113 سوره هود میفرماید ولا ترکنوا الی الذین ظلموا. شما میل نکنید، تکیه نکنید به کسانی که ظلم کردن. ظلمو در اینجا کسانی که ستم کردن، ستم پیشگان، و بزرگترین ستم پیشگان مشرکین هستند که به غیر الله سبحانه و تعالی متوسل میشن. اگر شما این کار رو بکنید، با مشرکین همدل بشید، اونها رو تکیهگاه خودتون قرار بدید، فتمسکم النار و ما لکم من دون الله من اولیاء ثم لا تنصرون. آتش جهنم به شما میرسه، غیر از الله هیچ یار و مددگاری هم نخواهید داشت و شما را الله پیروز نمیکنه. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. يزيح عن القلوب دجى هواها. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین حبیبنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز و گرامی، سلام الله علیکم و رحمته و برکاته. در خدمت شما عزیزان هستیم با قسمت دیگری از برنامه آن روی سکه. دوستان عزیز، چون شروع برنامه با وقت نماز همخوانی داشت، به خاطر همین یک کلیپی رو خدمت شما عزیزان دوستان پخش کردن و یکی دو هفته دیگه این مشکل رو خواهیم داشت و انشاءالله حدود 3 هفته بعد دیگه نماز قبل از برنامه خواهد بود و انشاءالله رأس ساعت 7 شام به وقت مکه مکرمه در خدمت شما خواهیم بود مانند همیشه. دوستان عزیز، صحبتایی که شنیدید در مورد همکاری و دوستی با کفار بود. مناسبت این صحبت ها با صحبت های اخیر رئیس جمهور جنایتکار آمریکا ترامپ که تهدید کرده که دوباره پایگاه نظامی بگرام رو در افغانستان اشغال میکنه و اگر که بهش ندن دیوونه میشه، خلاصه دیوونه بازی در میاره از اون کارهایی که در غزه و در جاهای دیگه انجام داده. خب در مورد ترامپ که دیگه من چیزی نمیگم، چون یه انسان دیوانه ای است و حرفایی که میزنه، کارهایی که میکنه
از مستی و از دیوانگی است حقیقتا. منتها یک نکته مهمی که وجود دارد این است که ترامپ و امثال ترامپ، آمریکا، اسرائیل، کشورهای قلدر و زورگو و جنایتکار تنها زبانی رو که میفهمن زبان زور است. ببینید وقتی که تازه رئیس جمهور شده بود، تهدیدایی که در مورد چین و روسیه و این کشورها کرد، بعد از یکی دو هفته دوباره فهمید که لاف گزاف زده و دوباره حرفای خودش رو پس گرفت. در صورت ما در برنامه گذاشتم در مورد قوت صحبت کردیم که الله متعال به ما دستور میده که وعدوا لهم ما استطعتم من قوه، در مقابل جنایتکاران، در مقابل متجاوزین، در مقابل کفار از نیرو و از قوت کار بگیرید. در هیچ جای قرآن کریم نگفته که برای مقابله با کفار بشینید گوشه مسجد دعا بکنید. درست است که آمادگی، نیرو و جهاد همراه با دعا. بعضی فکر میکنن نه فقط بشینیم یک گوشه دعا بکنیم دشمن سرنگون میشه. اینطوری نیست. صحبت ترامپ رو دوستان برای ما کلیپش رو فرستاده بودن، این رو با هم بشنویم. ما الان داریم با افغانستان صحبت میکنیم. ما میخواییم بگران رو پس بگیریم و خیلی سریع همان را میخواییم. اگر این کار را نکنند آن وقت خواهید دید چه کار خواهم کرد. خب یکی نیست به این بگه که 20 سال در اونجا بودید، بگرام دستتون بود، بی 52 نمیدونم کروز و موشک ها و هواپیماهای بدون سرنشین و هر چه دار و ندارتون بود تا مادر بمب هایتون رو اومدید اونجا تجربه کردید. زور خودتون نرسید، هر چه همکار که داشتید در ناتو 40 چند کشور همه رو آوردید، هر چه منافق که بود همه رو بسیج کردید. آخرش چی شد؟ یک شب فرار کردید. نمیدونم عقل ترامپ مانند مگس هست، یعنی مگس میگن هر چند ثانیه بعد حافظش پاک میشه، فراموش میکنه. به خاطر همین وقتی که بیاد دور و برتون وقتی دورش بکنید میره چند ثانیه گم میشه، دوباره همون مگس دوباره برمیگرده، چون فراموش کرده که چه بلایی قرار سرش بیفته. ترامپ هم اینطوریه، فراموش کرده که در افغانستان چه بلایی سر خودش و سر سربازانش و اقتصاد کشورش اومده. این که یک دیوانه است و حرف الکی زیاد میزنه. منتها جالب این است که تا این حرف از زبان ترامپ خارج نشده بود که فاحشه‌های سیاسی افغانی در خمارخانه‌های تاجیکستان و ازبکستان و ترکیه و امارات و کشورهای دیگه دوره هم جمع شدن و خلاصه کباب و شرابشون رو هم رو میزها گذاشتن و به سر و کله هم دیگه زدن که بله الان دوباره کاکا ترامپشون دوباره برمیگرده و افغانستان رو دوباره میگیره مثل سال 2000-2001. بعد به ما تحویل میده، بعد دوباره همان آش و همان کاسه هست دیگه. باز ما میشیم وزیر و نماینده پارلمان و خلاصه شروع میکنیم باز به زورگویی و به غصب اموال مردم و دوباره همون حیش و عشرت سابقمون رو راه میندازیم. جلسات برگزار کردن، مصاحبه ها کردن که بله زودتر آقای ترامپ بیاد بگرام رو بگیره، افغانستان رو بگیره به ما بده، چون که اینجا تروریستا دارن حکومت میکنن و خلاصه دارن ظلم و ستم میکنن. اینها، این فاحش های سیاسی، این منافقین، این وطن فروش ها، این ناموس فروش هایی که 20 سال افغانستان رو فروختن و تا تونستند دزدیدند، تا توانستند مال مردم رو به غارت بردن، اموال مردم رو غصب کردن، زورگویی کردن، کشتن، شکنجه کردن، فسق و فجور و فحشا را انداختن، دوباره با پیاله های شراب میخوان دوباره برگردن به افغانستان که انشالله این
آرزو را به گور خواهند برد. به طور نمونه یکی از اینها رو من کلیپش رو خدمت شما پخش بکنم که چی میگه. امریکا مخ داره با توجه به حضور گروه های تروریستی که در این منطقه فعال هستند، مانند القاعده، تی تی پی، جنبش اسلامی ازبکستان، جنبش ترکستان شرقی، لشکر طیبه و گروه دیگه و در این حال از خلای استراتژیک که در حال استفاده چین است، روس است، ایران است، ایران ما درک میکنیم، ولی باید رئیس جمهور ترامپ و امریکا سیاستی را بازی بکنه در افغانستان که مطابق با منفعت‌های مردم افغانستان استوار باشه که از این مخمسه و از این بحرانی که افغانستان امروز گرفتار است از این راهی پیدا بکنند. و این یک نمونه بود از اینها و هر کدومشون به نوبه خود شروع کردن و جریان جلسه هم که در تاشکند داشتن که در یکی از رستوران‌ها، در رستوران گنایدن، در اونجا جلسه برگزار کرده بودن که با شراب و با ودکا و اینها همراه بود و بعدن بعضی که مست شده بودن زده بودن به سر و کله هم دیگه. حتما در اونجا یکیش گفته بود که من وزیر میشم، اون دیگه نه من وزیر میشم، یکی گفته حتما من رئیس جمهور میشم، گفته نه من رئیس جمهور میشم. خلاص زده بودن به سر و کله هم دیگه که افتضاحشون در رسانه ها هم پخش شد و بعدن خواستن یک طوری بیان سرپوش بگذارن. به هر صورت این فاحشه‌های سیاسی باز دوباره خواب و خیال به قدرت رسیدن در افغانستان رو دارن. اون مسئله معروف که میگن که شتر در خواب بیند پنبه دانه. الله سبحانه و تعالی وصف اینها رو در قرآن کریم برای ما بیان میکنه. این آیه رو دوستان اگر که نشون بدن، ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، بسیاری از آنها رو میبینی که با کافران دوستی میکنند. و الله متعال میفرماید لبئس ما قدمت لهم انفسهم ان سخط الله عليهم و فی العذاب هم خالدون. چه بد است آنچه نفسهایشان برای آنان پیش فرستاده است که الله بر آنان خشم بیاورد و آنان در عذاب جاودانه خواهند بود. لو كانوا يؤمنون بالله وبالنبي وما انزل الیه ما اتخذوهم اولیاء ولكن كثيرا منهم فاسقون. اگر اینها ایمان به الله می داشتن، ایمان به رسول الله می داشتن، ایمان به قرآن می داشتن، کافران را دوست نمی گرفتن. ولکن طبیعی است که بسیاری از آنها فاسق هستند. بسیاری از آنها فاسق هستند. اینها هم در خواب و خیال این هستند که دوباره برگردن به افغانستان و دوباره همون حکایت 25 سال پیش دوباره تکرار بشه. نه آمریکا اون آمریکای سابق است و نه فعلا افغانستان اون افغانستان سابق است و ملت شما را تجربه کردن، 20 سال تجربه کردن، دیدن که شما چه کسانی هستید و شما شایستگی و حکومت بر مردم افغانستان رو ندارید. بهترین اونها، یعنی میتونم قسم بخورم که شایستگی اداره 4 تا مرکب رو هم ندارن، شایستگی اداره 4 تا گوسفند رو هم ندارن، چه برسه به اینکه اینها وزیر بشن و رئیس بشن و حکومت بکنن و افغانستان رو دوباره به دست بگیرن. در این گیرودار یک شعری که همیشه من در برنامه ها این رو ذکر کردم که استاد خلیل الله خلیلی میگه که دولت از نیروی ملت شد پدید، وای بر آن دولت که ملت را ندید. حکومت افغانستان، امارت اسلامی، طالبان در این وضعیت حساس که از یک طرف منافقین چشم دوختن به این که دوباره بیان در قدرت و از طرف دیگر آمریکا و متحدانش دوباره خواب و خیال اشغال افغانستان رو در سر دارن. بیایید با ملت آشتی بکنید، بیایید
به خاطر مسائل سلیقه‌ای بر ملت ظلم نکنید. بس از 4 سال یا بیشتر دروازه‌های مدارس رو، مکاتب رو بر روی دختران بستید و بعضی برخوردهای سلیقه‌ای که با ملت میکنید دست از این خودخواهی‌ها بردارید و اگر ملت در کنار شما باشند، نه آمریکا نه ناتو، هیچ کشوری نمیتواند به افغانستان دست درازی بکند. امیدوار هستیم که این یک درسی باشد، عبرتی باشد برای حکومت افغانستان و از این فرصتی که آمده استفاده بکنن تا چشم طمع بیگانگان و منافقین کور بشه و این امنیت و این استقراری که در افغانستان هست دوباره به هرج و مرج مبدل نشه. خب دوستان عزیز، در این مورد عزیزانی که میخوان در برنامه مشارکت بکنن، شماره تلفن برنامه رو دوستان ما زیرنویس میکنن، میتوانید تماس بگیرید و در برنامه مشارکت بکنید. و عزیزانی که دوست دارن تماس بگیرن میتوانن از طریق واتساپ، همین شماره‌ای که زیرنویس شده، شماره رو حفظ بکنید در موبایلتون، بعد میتونید زنگ بزنید و همچنین از طریق تماس مستقیم میتوانید در برنامه شرکت بکنید. بیننده عزیز سلام علیکم، بفرمایید. لطفاً صدای تلویزیون رو ببندید، بفرمایید. عزیزانی که تماس میگیرن موقعی که تماسشون برقرار میشه لطف کنن صدای گیرنده رو کاملا ببندند، چون که صدا را با چند دقیقه تأخیر از طریق بله قضیه دوستی و ولا و برا در اسلام یک مسئله مهم اعتقادی است که الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم به ما امر میکنه که از دوستی و مودت با کفار و با مشرکین دوری بکنیم. تماس این بیننده رو میگیریم. بله بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید. دوستان بله بیننده گرامی بفرمایید. السلام علیکم برادر انصاری. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلامت باشید برادر انصاری. اگه میشود همین صدای من برای شما فرستادم، همین صدا رو پخش کنید که بینندگان هم بشنوه. متاسفانه هفته دیگر من به شما صدا فرستادم، صدای من رو پخش نکردی. چشم، الان میبینم انشاءالله. چشم. تشکر برادر، خدا حافظ شما. خدا نگهدار شما. من اگر بتونم صدای ایشون رو پخش بکنم. بله. سلام برادر انصاری. سلام به شما و بینندگان محترم شما. البته به اون بینندگان محترم که طرفدار حق و عدالت است، نه اون بینندگانی که میاد به شما زنگ میزند به زبان دیگر فکر به دیگر زبان سخن میگوید، بعداً با به شبکه ایران اینترنشنال زنگ میزند بر ضد اسلام و مجاهدین حماس و مجاهدین افغانستان سخن میگوید، نه به اونا. من چندین صدا از این بینندگان شما شنیدم که به ایران اینترنشنال هم تماس میگیرد، بر ضد اسلام و ضد مجاهدین غزه و فلسطین سخن میگوید. برادر انصاری، ترامپ خبیث جنایتکار، بزرگترین تروریست جهان، گفته من برمیگردم به افغانستان، پایگاه بگرام را به زور میگیرم.
پدرانت، بزرگانت نتونستند به زور بر سر مردم مجاهد پلور افغانستان حکومت کند. همونجور که شما به شبانه از افغانستان فرار کردید، شبانه دیگر اگر به افغانستان بیاید مطمئن باشد که سر سالم به واشنگتن نخواهد برد. سرشان را در همه خاک افغانستان دفن خواهیم کرد انشالله با امید خدای بزرگ. برادر انصاری، مجاهدین غزه امروز بزرگترین پیروزی را به دست آوردن. این فکر نکنم بعضی کسایی که میگن مجاهدین حماس شکست خوردن، همین که مجاهدین حماس حقوق بشر را دروغ ثابت کرد، حقوق بین الملل را دروغ ثابت کرد، حقوق سازمان ملل و حقوقای دروغینی که نامش را غربی‌ها گذاشتن اینا را همه دروغ ثابت کرد. این بزرگترین پیروزی است. اگر کسانی آدمای با فکر با وجدان این را درک کند، این بزرگترین پیروزی است. یک انتقادی هم از شما برادر عزیز دارم. من اون هفته دیگه به شما سلام گذاشتم، صدای من را پخش نکردی. به یک برنامه دیگه شما تماس گرفتم که شما از مردم فلسطین و غزه بیشتر سخن بگویید. شما گفتید که من چندین بار سخن گفتم، یوتیوب مرا مسدود کردن. برادر انصاری، شما شبکه در اختیار شما است. شما احتیاج به یوتیوب ندارید. شما شبکه جهانی در اختیار شما است. از شبکه شما که نمیتونه جلوگیری کند. یوتیوب که از یک منبع درآمدی است، اما شما که هستید جهان اسلام پشتوانه شما است. شما دیگه خود را وابسته به یوتیوب نکنید. تشکر از شما. خداحافظ شما. تشکر از شما. صدا شما را پخش کردیم. دوستان عزیز، حقیقتا در هر برنامه شاید صدها تماس، صدها پیام و همه مثل شما دوست دارن تماسشون رو پاسخ بدیم، پیامشون رو پخش بکنیم. یوتیوب برای ما منبع درآمد نیست. یعنی حقیقتا شما میتونید صفحه یوتیوب ما رو باز بکنید، نه اعلان براتون میاد نه چیزی. یوتیوب برای ما منبع درآمد نیست و درآمدی هم از یوتیوب نداریم و طمعی هم نداریم که از یوتیوب درآمد داشته باشیم. منتها این حقیقت است برادر عزیز. به مجرد شما فکر کنید این شبکه ها، بستن این شبکه ها برای اینها از بستن یوتیوب خیلی ساده تر است. شاید شبکه نور، شبکه وصال قبلا، شبکه های اهل سنت چرا بارها و بارها فرکانس عوض میکنن؟ چرا رو ماهوارهایی میرن که شاید بعضیا شکایت بکنن که چرا مثلا رو هوتبرد برنامه ندارید؟ نمیدن. باور بکنید که خیلی از این شرکت هایی که مرتبط با ماهوارهای معروفی مانند هوتبرد و یوتلسات و اینها هستن نمیدن. برای شبکه های اهل سنت فرکانس نمیدن اصلا. با وجودی که مثلا بارها حاضر شدیم که ماهانه 25,000 یورو بپردازیم اما فرکانس ندادن. و به مجرد اینکه شما کلیپی یا چیزی که خلاف خاصه اونها باشه پخش بکنید، میان چیکار میکنن؟ فرکانستون رو میبندن. پولم گرفتن و این محدودیت هست. و آن بارها گفتم ای کاش مسلمان ها خودشون ماهواره داشته باشن، مسلمان ها خودشون در شبکات اجتماعی پلتفرمایی داشته باشن که بتونن خودشون استفاده بکنن. متاسفانه که کدوم مسلمان ها، بعضی از این کشورهای اسلامی تو این مسائل خیلی از یهود و نصارا شدیدترن. متاسفانه در بعضی از کشورهای اسلامی اسم غزه رو بگیرید جرم محسوب میشه. متاسفانه. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. سلامت باشید، زنده باشید برادر عزیز، بفرمایید. استاد عزیزی که ترامپ گفته که ما بگرام میگیریم و شما پیشتر خودتون گفتین که یک دیوانه هست همی گپ زده که میگیریم و از طرف دیگه حکومت میگه که ما نمیدیم. اینال سوالی است که چطور میشه آخرش؟ طالبان میگه که ما نمیدیم، ترامپ میگه که من میگیرم 100% میگیرم. و این شما میفهمید که میدان و این بگرام به امریکا چقدر مهم است به خاطر چین. دیگه اینا اگر نتا اگر حمله کنن سر افغانستان چی میشه؟ و از حقیقتش نگذاریم استاد، حکومت افغانستان در اون سطح نیست که اگر امریکا سرش حمله کنه از حمله خود دفاع بکنه. باز یک 4 دانه
شهید میشن خلاص. در این باره یک کوتاه معلومات بتین و نظرتان هم بتین. دیگه استاد عزیز یک 3-4 شب پیش از رئیس فدراسیون بیلیارد و اسنوکر افغانستان ما مصاحبه شنیدم به نام محمود شاه درابیس یا چطور است. استاد اگر وقت یافتین امور از خیرتان فقط یک بار ببینید در برنامه کاکتوس مختار لشکری آمده بود استاد. والله قسم است از نخون میای جانم خیست استاد برش که چقدر در قضیه بیچاره ظلم کردن و تمام اسنادا و شواهدایی را که داره خودتان ببینید و همی که از حکومت فعلی را کسایی که کتش خیانت کردن و ویدیوهایشان از پیشش که تمامش مستند پخش کرده ایرک شما دیدید یا ندیدید خدا میفهمه؟ دیدم کامل دیدمش. امور استاد یک بار ببینید از خیرتان 1 ساعت 5 دقیقه است. بسیار یک برنامه جالب است. خدا شاید است که مویای جان انسان میخیزه که زن نکاح شدگیش به زور به دیگه کس چی میکنند نکاح میکنند و تمام کسایی که در این کارش دست دارد تمامش به ثبوت و شواهد و کلی چیزا داره ولی زورش نرسیده که به حق خود برسه. دیگه استاد عزیز گپ زیاد از خدا شاید است که ما از اول حکومت که آمد دمی خوشبین بدیم که شاید جور شود وطن ما ترقی کنه ولی دیده میریم که روز به روز مردم دل سرد کرده میرن. یک روز دریش مردم کار دارن، یک روز در لباس مردم کار دارن، نماز دست تداییجا بگی دست در پایان بگی و مچم پاچه تربان و مچم لنگی تربان و اینترنت اب سر مردم بند که خدا شاید است دل آدم به ای چی میکنه درد میکنه که بعضی وقت شما امیر المومنین میگن استاد من این بار چند دفعه ما براتون گفتیم امیر المومنین میگن والله استاد اگر امیر المومنین باشه که ما خداوند مرا دمی آتش دوزخ درام بتم امی آدم به نام امیر المومنین قبول ندارم. درست تشکر از شما. امیر المومنین استاد یک کسی که استاد شما در افغانستان نیستید. من رفته بودم یک بار باور کنین اینقدر اساسیتی که به یک جوانی که ریش نمی داشته باشه به یک رقم سنش سعی میکنه فقط یک آدم بیادبی بسیار یک آدم به زبان نمیارم براتون به یک رقم سنش سعی میکنه که ایران باشه که فقط اینمی ریش داره اینمی خدا را می میفهمه میشناسه پیغمبر را میشناسه. مرد یک چک پوینت استاد کردن استاد خدا شاهد است نماز خودم خوانده بودم که برادرم با چک واقعا میرفتیم طرف طرف سنوکر بازی میکردیم. در چک پوینت استاد موقت در دست من یک دانه زنجیر نقره است استاد نام بچگه کم دهش نشته است. اولی گپ میگه که این رو بچی پوشیدی؟ گفتم که بس پوشیدیم اما یک چیز است یک زنجیرک است پوشیدیم. کجا میریم؟ گفتم سنوکر میریم. سنوکر چی میکنی؟ برو نماز بخوان قرآن بخوان. گفتم نماز قرآن یارو خواندیم ما میریم که دقیقه چیز کنیم یک دقیقه تفریح بکنیم. به سر کاکایم گفته شد که اینجا خانه ماست اگر میری یک چای یک نان یک چیز بتیم بر خدا شاید استاد بگر لحجه از موتر تا که تو مرا رشوت میتی و تو دمی زبان پشتو برش میگه تو مرا رشوت میتی و که ما رو حکومت جمهوریت فکر کنیم. بچه کاکایم گفت ما باید انسانیت کردم که اینجا استاد هستی مردم چک میکنی از او خاطر ما باید گفتم اگر یه چای چیزی باید بیارم. بسیار یک رویه بعد کردن. باشه در این مورد صحبت میکنیم. بله در این مورد صحبت میکنیم. من این 3 موضوعی که شما اشاره کردید انشالله در موردش صحبت میکنیم برادر عزیز. تشکر از شما. استاد یک کلمه نگام براتون میگم. بفرمایید. با خدا که در حوزه ها میرین در حوزه ها کارتون بند میباشه یا یک رقم کدتون یک رویه میکنه که
ایران میمونی که حکومت اسلامی همی است که چطور به این رقم آدم بازی میتی، به این رقم آدم دروغ میگی و ای که اگر خدای نخواسته از یک سیاست، از یک خانم یک کارش بند باشه، او خب بیخی دیگه که تزود یک رقم گپ میزنه که تو سیاست هستی، همی هر چیزی کسی مقصد تعامل کو دیگه، تو سیاست هستی بکو اینا میدم سر دامنه اینا مطور بکو. باشه چشم، همه موارد در موردش صحبت میکنم برادر عزیز. تشکر از شما. سلامت باشید. زنده باشید. سلام. خب من این مسائل در موردش یک مختصری صحبت بکنم، بعد از اون شاید تماس برادر عزیزمون رو خواهیم گرفت. این که امیرالمومنین، خب مثلا میگیم رئیس جمهور ترامپ، رئیس جمهور غنی، رئیس جمهور نجیب، رئیس جمهور ترکی، امیرالمومنین گفتن این یک مسئولیت است برادر عزیز. اسمشو گذاشتن امیرالمومنین، میگیم امیرالمومنین. اگر میگفتن که رئیس جمهور هیبت الله آخوند، میگفتیم رئیس جمهور. یعنی در این کدام فضیلتی نیست. یعنی من بارها گفتم اینا مسئولیت است. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. هر اتفاقی، هر ظلمی، هر شکنجه‌ای، هر برخورد زشتی که با ملت صورت میگیره، امیر المومنین یا امیر طالبان یا امیر هر چیزی که است، امیر، رئیس جمهور، پادشاه مسئول است. سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه میگه که اگر در اهواز پای یک الاغی از روی یک پلی که میخواد رد بشه به خاطر سهلنگاری که در ساخت این پل شده باشه وارد حفره‌ای بشه و بشکنه، عمر مسئول است. شما تصور بکنید این مسئولیت است. یعنی این نیست که والا یک دفتر و دیوان و دارالخلافه برای خودش داشته باشه یا قصر ریاست جمهوری یک مقری داشته باشه اونجا بشینه و بر مردم حکومت بکنه. این مسئولیت است و در قبال همه اینها در پیشگاه الله سبحانه و تعالی حاکم ولی امر پاسخگو است. هیچ عذری هم ازش پذیرفته نمیشه. والا من خبر نداشتم. در این که مسئولین مثلا امر معروف طالبان با بعضی از مردم رفتار بد میکنن، واقعیتش تا جایی که من شنیدم و با بعضی از مسئولینشون هم صحبت کردم، میگن بسیاری از این تصرفات فردی است. ما نگفتیم مردم رو بزنید، ما نگفتیم مردم رو اذیت بکنید، ما نگفتیم. اصلا تلفن مردم رو چک کردن، فکر نمی کنم که وزارت امر معروف همچین یک قانونی داشته باشه یا مسئولین طالبان همچین یک امری کرده باشن به چک پوینت هاشون یا به کسایی که مسئول امر معروف هستن که تلفن مردم رو چک بکنین. حق نداره و باید شکایت کرد. مثلا کسی که رفتار بد میکنه، اذیت میکنه، برید ازش شکایت بکنید، در محکمه شکایت بکنید. الان محکمه است، شما برید ضد هر مسئولی که هر جنایتی که میکنه، اذیتی که میکنه، برید شکایت بکنید. اونا میگن که محکمه است، بازخواست میشه، حتی تصفیه صفوف و فلان و از این حرفا. برید شکایت بکنید و اگر شکایت کردید جواب ندادن، بازخواست نکردن، بعد از اون میتونید اینا رو علنی بکنید. به ریش مردم، به لباس مردم گیر دادن. مسئولین امر معروف وظیفهشون چی است؟ تذکر دادن. اگر کسی لباسش مطابق شریعت نیست، با اخلاق، با لطف، با مهربانی نصیحت بکنن. حق توهین و اهانت ندارن و این موقف دین است، موقف اسلام است. من روزی که یکی از افراد امر معروف که دعوتگر معروفی است در شهر مزار شریف در افغانستان، یک راننده تاکسی رو سیلی زد، من همون روز در برنامه آمدم، گرچه ایشان ناراحتم شده بودن از اون حرفای من و میشناسم ایشون هم منو میشناسه. گفتم بشکنه اون دستی که به نام امر معروف به صورت یک شهروند سیلی میزنه. تو حق نداری سیلی بزنی. و بازم میگم
لال شود اون زبان عالم و دعوتگر و امر به معروفی که به مردم توهین میکند، اهانت میکند. این مؤمن نیست، مسلمان نیست. ولو که ریش داشته باشه، عمامه داشته باشه، نفر امر به معروف باشه، حق توهین و اهانت به یک مسلمان رو نداری، حتی به غیر مسلمان رو نداری، حتی به یک فاسق و فاجر حق توهین نداری. دست بالا کردن، زدن، شکنجه کردن میخواد هر کسی باشه، ملا باشه، مولوی باشه، مولانا باشه، امر به معروف باشه، هر کسی باشه. بشکنه دستی که دست بلند میکنه به روی یک شهروند، با گناه یا بی گناه. گناهکار است، دوسیه براش درست بکن، بفرست محکمه تا محکمه حکم صادر بکنه. تویی که سیلی میزنی، تویی که توهین میکنی، تویی که مجازات میکنی، یعنی چی؟ یعنی تو وزارت عدلیه هستی، تو وزارت داخله هستی، تو پلیس هستی، تو قاضی هستی، تو سارنبال هستی، تو کی هستی؟ سارنبال یعنی دادستان. تو حق مجازات نداری، تو حق نصیحت داری. حتی پلیس حق مجازات نداره، حق دستگیری داره، حق مجازات نداره. مجازات رو قوه قضاییه یا محکمه حکم صادر میکنه که باید مجازات بشه، شلاق، زندان یا هر چیز دیگری. و این برادر عزیز بیایید قبول بکنیم. یعنی شما الان مثلا در مورد فرزندتون، همسرتون، خانوادهتون، جامعه، همکلاسی، مکتب، مدرسه، کوچه، بازار با مشکلات روانی، مشکلات روانشناسی اعتقاد دارید اگر اینطوری با پسرم برخورد بکنم، با فرزندم برخورد کنم، فردا اینطوری عقده‌ای به بار میاد، این گونه برخورد میکند. اگر این چیزا رو یک دکتر روانشناس به شما بگه قبول میکنید. قبول بکنید که خیلی از این برخوردهای عقده‌ای است. طرف ملایی بوده در یک مسجد یک عمر از نان، من بارها گفتم در برنامه مفصل داریم گفتم این عقده است که سالها از نان وظیفه و از خیرات و صدقات مردم بزرگ شده، عقده گرفته، امروز به قدرت رسیده، داره عقده خود خالی میکنه. و شاید این امر دولت نباشد، شاید این سیاست حکومت نباشد، اما یک فردی در یک چک پوینتی در یک جایی عقده‌های شخصی خودش را برای ملت خالی میکند. مثل که در دوران جمهوری ما داشتیم انسان‌های عقده‌ای زیادی بودن و از حق نگذریم. در دوران امارت با وجود همه برخوردهای خشنی که مردم گزارش میدن، اما برخوردشون با ملت صدها مرتبه بهتر از برخورد زمان جمهوریت با ملت است. شما برخورد دارید که 2 جوان به دوران رسیده در کنسولگری‌ها، در سفارت‌ها و در بعضی از وزارتخانه‌ها، در ادارات با مردم می‌کردن، فراموش کردید. یعنی نباید ما از انصاف بگذاریم. درست است بعضی اشتباهات هست، بعضی خطاها هست، اما مثلا قابل مقایسه نیست با اونایی که ریشای تراشیده و کت شلوار و کروات و انسان‌های مدرن و پیشرفته و انگلیسی هم بلد بودن که انه از مریخ آمدن. رفتار همین ملاهای بعضی بیسوادای اینها خیلی از اونها بهتر است. کسانی که شاید من در افغانستان نیستم اما خبر دارم کسایی که میرن میان در فرودگاه ها، در بعضی ادارات، برخوردهایی که میشه واقعا برخوردهای محترمانه ای است. درست است بعضی برخوردهای شخصی، عقده‌های شخصی هست که مثلا به مسائل شخصی مردم نباید کار داشته باشن. و بعضی از فرمانها مثلا در این قضیه اینترنت باور کنید نه فرمان رسمی است نه چیزی است. بعضی انسان‌ها عقده‌ای هستند، بعضی انسان‌ها چاپلوس هستند. خاصتا مثلا به قول یک از دوستان میگفت والی بلخ مثلا نمیدونم چی داره با خانه امیرالمومنین، چه ارتباطی داره، رفت آمد داره، کسی داره در اونجا. اگر در اونجا امیرالمومنین با دوستانش یک مشوره هم بکنه که والله این اینترنت که از مردم رو مشغول کرده سبب فسق و فجور میشه، اولین کسی که اینترنت رو منع میکنه والی بلخ است. این چاپلوسی است. و وجود این گونه انسان‌های چاپلوس در اطراف یک حکومت، در اطراف امیرالمومنین، در اطراف رئیس جمهور سبب بدبختی است، سبب بربادی، سبب نابودی حکومت است. امروز چاپلوسی تو رو میکنه، فردا به خدا قسم به خاطر قدرت و پول میره چاپلوسی یهود و نصارا رو هم میکنه.
در مورد برخورد با زنان صحبت کردید. ببینید ما در بین افراط و تفریط هستیم. یک سرچی در اینترنت بکنید، تجاوز جنسی در پلیس زمان جمهوری، به پلیس های زن، حتی به صاحب منصبان، به افسران پلیس زن هم تجاوز جنسی صورت گرفته. تجاوزهای جنسی در قصر ریاست جمهوری، در وزارتخانه ها، هر زنی که به خاطر وظیفه به یک وزارتخانه میرفت برای او پیشنهاد جنسی میشد برای به دست آوردن یک وظیفه. دیگه نباید اینو انکار بکنیم که در زمان جمهوری چه برخوردی با زنها میشد. اون نهایت تفرید بود و امروز هم با زنها برخوردی که میشه بعضا، همه نه، کأنه یک موجود دیگری است که از یک کوکب دیگری آمده و خلاصه نباید هیچ گونه حق و حقوقی برای قائل بشیم. این هم افراط است. اسلام هم با افراط مخالف است، هم با تفرید. بیننده عزیز سلام علیکم، بفرمایید. سلام و رحمت الله و برکاته. خسته نباشید استاد انصاری عزیز. سلامت باشید، تشکر. الله سبحانه و تعالی شما جزای خیر بده. به شما زنده باشید. سلامت باشید. میخوام در مورد سخنان دو جمعه گذشته امام جمعه مسجد مکی مجاهدان سخنی بگم اگه اجازه بدید. بفرمایید. ایشون در مورد مجاهدان فلسطین گفتن که اسلام اونا از نوع افراط است، برای همین یهودیان یا هم صهیونیست جنایتکار اونا رو قتل عام میکنه. نمیدونم واقعا این شخصیت میخواد اسلام رو چطور به مردم بشناسه که به هر صورت مردم اون اسلامی که اون میخواد بشناسه یا اینکه مردم واقعا میخوان، یا من مسلمان واقعا میخوام اسلامی رو بشناسم که رسول الله صلی الله علیه و سلم آوردن برای ما و بعد یاران بزرگوار رضی الله عنهم اجمعین آن رو پرورش دادن، آن رو بزرگ کردن و امروز به دست ما رسیده. به زمانی که در کشور ایران به دنیا آمدم، در این سرزمین اسلام رو مدیون امام عمر رضی الله عنه هستم، مدیون همه اون بزرگوارانی که تا امروز، حالا چه اونایی که هستن و چه اونایی که رفتن، تو سعی کردن این اسلام رو به اون طوری که واقعا درسته به دست ما برسونن. شما نگاه کنید شخصیت مثل امام ناصرالدین آلبانی رحمت الله علیه در همین 100 سال اخیر که زیستن و به هر صورت چند سالی است که متوفا شدن، تقریبا نمیدونم احتمالاً 30 سالی هست. بله. ولی ببینید ایشون هم انسانی بوده و وارسته انسانی بوده، عالم و در پی علم بوده و گشته دنبال این که واقعا احادیث رسول الله صلی الله علیه و آله را از نظر صحت و سقم به هر صورت جدا بکنه، سوا بکنه و اون احادیثی که صحیح است به دست ما برسونه. ولی متاسفانه کسی به نام یک امام جمعه که من باور دارم، ایمان دارم از طرف یک رژیم جنایتکاری به نام رژیم شیعیان مفسد فی الارض در مملکت امام الموعود گماشته شده، میاد به من مسلمان میگه که اسلام برادران و خواهران مجاهدمون در سرزمین فلسطین افراطی است. و از اون طرف اگر من یعنی که یک مسلمان هستم و میفهمم که این سخن واهی و گزافیه، میام نقدش میکنم، همین شبکه‌ای که ادعای توحید داره و مبلغ توحیده میگه شما در حدی نیستید، اون یک رهبره. خب خامنه‌ای هم یک رهبره. خب مثلا میگم رحمانوف هم، امام علی رحمانوف هم یک رهبره، اردوغان هم یک رهبره. اینایی که همشون پشت به پشت طاغوت بستن و من میدونم امام جمعه مسجد مکی ظاهرا چند سال پشت به پشت طاغوتیان شیعه بسته و همون سخنی رو میگه که این جنایتکاران بهش دیکته میکنن. روز یک شنبه بعد از 3 سال جنایتی که در مسجد مکی ظاهرا جمعه خونین ظاهرا گذاشته، باز این امام جمعه اومده یه جلسه تشکیل داده و همون قاتلان. واقعا اگر من کیوان جای یکی از این کشته شدگان، یکی از مجروحان مسجد مکی زاویده بودم، واقعا آشوبی به پا می‌کردم که اون سرش ناپیداست. درسته من از یه جایی را سخن میگویم که در امنیت هستم، در کشور ایران نیستم، ولی من از یک امام جمعه انتظار ندارم یک کارایی بکنه، یه سخنانی بگه که واقعا باب طبع طاغوتیان رو خوش بیاید. یعنی هر دفعه من شاهدم که ایشون همین سخنان رو تکرار میکنه. یا شما ببینید خمینی مرعون اگه سر کار آمد در 40 چند سال قبل
چندی نگذشته، یکی دو سال نگذشت، یک جنایتی که سر این مردم نیاورد به نام جهاد علیه مردم بلوچ، جهاد علیه مردم کرد، جهاد علیه مردم ترکمن. تقریبا اون مناطقی که مسلمان نشین بودن این جنایتکار دستور جهاد بهش داد. بعد امام جمعه مسجد مکی زایدان به اون جنایتکار میگه فقید. چه ضرورتی داره باید فقید بگه؟ یا کسی که مثلا میگم این مردم نمازگزاران مسجد مکی زایدان رو قتل عام کرد، بعد از اینکه یهودیان جنایتکار در یکی دو ماه اخیر، دو سه ماه اخیر اومدن اونا رو قتل عام کردن، گفت اونا شهید شدن. آیا واقعا این انسان در یک جایگاه عالم میتونه باشه؟ آیا این واقعا جایگاهش اینه که شبکه‌های توحیدی سخنان و چهره زشت این جنایتکار رو ببرن خانه‌های مردم؟ من واقعا برای رضای الله سبحانه و تعالی سخن میگویم. اگر اون رهبر علی خامنه‌ای هم رهبره، از رهبر که میگن رهبر این نیست، رهبر کسی که واقعا مسئولیت پذیر باشه. امام عمر، امام علی، امام عثمان، امام ابوبکر رضی الله عنهم اجمعین و خیلی از بزرگان اینا رهبر بودن. ببینید امام ابوبکر اگر مرد چیزی در خانه نداشت که مثلا حتی بتونه باهاش چیز بکنه، یعنی ورثه‌اش ازش ارث ببرن. ولی شما نگاه کنید همین امام جمعه مسجد مکی زایدان ده ها ساپورت داره، اسکورت داره، میان دنبالش میرن، اسلحه دستشونه. مگه من نمیفهمم کسی که در کشور ایران بتونه اسلحه دست داشته باشه حتما از ناحیه حکومت آب میخوره؟ و میفهمم و باور دارم این گونه انسان ها از طریق ولی فقیه تامین میشن. بعد یه چیزی هم خدمتتون عرض بکنم، میگن این جلسه رو استاندار شهر زایدان ترتیب داده. خب همین امام جمعه مسجد مکی زایدان چند وقت قبل تشویق میکرد حکومت رو، بهش آفرین میگفت، همین خامنه‌ای رو که با دستتون در نکنه امام جمعه از اهل سنت گذاشت. خب همین نماینده، همین استاندار اومده مردم رو فریب داده، مردم که واقعا اشخاصشون رو از دست دادن در جمعه خونی، که بیاید در این جلسه شرکت کنید و جلسه خوبه و ما میخوایم بهتون دیه بدیم و میخوایم عاملانشون رو جزا بدیم. یه دروغی پیش، یه کلاهبرداری دیگه. واقعا بس باید این انسان خجالت بکشه، واقعا باید این کسانی که سخنان انسان رو به خانه‌های مردم میبرن دست از این کار بکشن تا در جنایت او شریک نباشن. چندین 46 سال مراسم و مناسک مسلمانان رو با این شیعیان جنایتکار برگزار میکنه، من جمله عید قربان، من جمله عید فطر، به بهانه اینکه اختلاف مطالع وجود داره. و اینم دروغی بیش نیست. اگه اختلاف مطالع درسته، تقسیم بندی کشورها هم درسته. واقعا این انسان علم نداره، یا من که میدونم علمم اگه داشته باشه ولی مجبوره، خود فروخته است، دین فروشه، باید این سخنان رو بگه. من بیشتر از این وقتتون رو نگیرم استاد انصاری عزیز. سلامت باشیم. تشکر از شما. ممنون از فرصتی که به من دادید. سلام علیکم و رحمت الله. سلام و رحمت الله. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث صحیح از یک امر بسیار خطرناک ما را بر حذر می‌دارن، با اون خالی کردن پشت مسلمان ها، یاری نکردن مسلمان به هر اندازه‌ای که استطاعت داریم. من در یکی از برنامه عرض کردم که هیچ کس عذر نداره امروز در قضایای مسلمان ها مانند فلسطین، افغانستان، سوریه، عراق کسی عذر بیاره. و بعضی از علما و دعوتگران متاسفانه طبق همون حدیثی که رسول الله صلی الله علیه و سلم در آخر زمان میگن کسانی هستن که در خونه نشسته به بالشش تکیه داده، شکمش هم سیر، این رو میگه و اون رو میگه، در مورد مسائل دین صحبت میکنه. بعضی اینطوری شدن. یعنی امروز حداقل در این وقت، الان وقت نصیحت نیست. الان وقت نصیحت نیست که شما بیایم سر منبر مردم فلسطین رو نصیحت بکنیم. الان وقت جهاد است، وقت کمک است، وقت نصرت است. مثل این میمونه که یک نفری داره غرق میشه، شما کنار رودخانه آمدید، طرف داره غرق میشه، نفسهای آخرشو داره میکشه، شما کنار رودخانه وایساد داد بزن تو مگه عقل نداری؟ تو چرا رفتی تو آب؟ تو که شنا بلد نبودی چرا؟ تا تو موعظت خطبت تموم بشه طرف میمیره. الان قبل از همه چیز برون رو نجات بده، بیارش کنار ساحل،
نیاز به کمک‌های اولیه داشته باشه، تنفس مصنوعی و فلان، بعد از اون اگر حالش خوب شد بعد از اون نصیحتش کن. الان این از حماقت است که ما بلند شیم مثلا در مورد فلسطین بگیم در 7 اکتبر اگر این کارو نمی‌کردن اینطوری میشد، اگر این کارو نمی‌کردن اینطوری میشد، و رسول الله صلی الله علیه و سلم ما را از گفتن اگر من کردن و میفرمایند که اگر در شیطان رو باز میکنه برای انسان. اگر این کارو میکردم اینطوری میشد، اگر اون کارو میکردم اونطوری میشد، اگر این کارو انجام نمیدادم فلان میشد. اینا همه در شیطان رو باز میکنه. و اینکه انسان از یاری و کمک مسلمان ها سر باز بزنه و تو در یک کشور دیگری اونا در زیر بمب و راکت دشمن در اونجا دارن جان میدن، تو بلند شی اونها رو انتقاد بکنی، این حقیقتا عاقلانه نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند ما من امرئ یخذل امرا مسلما فی موضع تنتهك فيه حرمته و ينتقص فيه من ارضه الا خذله الله فی موطن یحب فیه نصرته. میگه کسی که مسلمانی رو در یک جایی که حرمتش پایمال میشه، ناموسش در آنجا مورد تجاوز قرار میگیره، به او کمک نمیکنه، یاری نمیکنه، او رو تنها میگذاره، الله سبحانه و تعالی او را خوار و ذلیل میکنه در جایی که امید داره که کسی کمکش بکنه. وعده رسول الله صلی الله علیه و سلم است. و ما من امرئ ینصر مسلما فی موضع ينتقص فيه من ارضه و ينتهك فيه من حرمته الا نصره الله فی موطن یحب نصرته. و کسی که مسلمانی رو در جایی که عزتش پایمال شده، ناموسش مورد حد حرمت قرار گرفته کمک میکنه. کمک کردن تنها این نیست که شما سلاح بگیری بری اونجا بجنگی، با زبان، با مال، با نوشتن، با سوشل میدیا، با کانال ها، با هر وسیله‌ای که میتونی. لا یکلف الله نفسا الا وسعها. شما را الله متعال مکلف نکرده مگر به اندازه استطاعتتون. فاتقوا الله ما استطعتم. تقوا پیشه کنید به اندازه‌ای که استطاعت دارید. الله متعال از شما از فوق طاقتتون چیزی نمیخواد، چقدر که استطاعت دارید. و اگر هیچ استطاعتی ندارید حداقل زبانتون رو ببندید. بعضیا مثلا یک جای زلزله میشه، این زلزله که هست عذاب خداوند است، خداوند غضبش بر اون دار نازل شده و این مردم بابا جان الان وقت کمک است، مردم دارن زیر آوار میمیرن، تو شروع کردی به موعظه کردن. این حماقت است. این انسان عاقل این کارو نمیکنه، انسان مسلمان این کارو نمیکنه. بیننده گرامی بفرمایید. بفرمایید برادر عزیز، بفرمایید. سلام علیکم استاد محترم، خوب هستید ان شاء الله؟ بخیر هستید؟ سلامت باشید، زنده باشید. بفرمایید. بخیر باشید استاد. برنامه درباره کدام چیز یا سوال خارج از برنامه رو میتونیم سوال کنیم؟ والا موضوع برنامه حرفای ترامپ و خوشحالی منافقین است که دوباره آمریکا برمیگرده به بگرام. اگر در این مورد صحبت کنید بهتر است. سوالی اگر دارید روز جمعه انشالله در خدمتتون هستیم. خیلی نمیشه که سوال کنیم دیگه. خب خیلی اگه مشکلی نیست زنده باشید. تشکر از شما برادر عزیز. زنده باشید. دوستان عزیزی که سوال میکنن سوالات شهری در برنامه آن روسه که من قبلا هم عرض کردم در شبکه نوری برنامه از طریق شبکه نور پخش میشه. برنامه خاصی است، پرسش و پاسخ و سوالاتتون در اون برنامه بپرسید. اگر موضوعات خاصی هست که میخواید با من مطرح بکنید انشالله روزهای جمعه در صفحه یوتیوب ندای حق برنامه زنده داریم. هر سوالی که در اونجا مطرح بکنید انشالله در خدمت شما عزیزان و بزرگواران خواهیم بود. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید.
بیننده گرامی بفرمایید. بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید. السلام علیکم استاد محترم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد من سوالاتی داشتم شرعی نه در بعضی تلویزیون پسند کنم. شما در واتساپ بله در همین شماره واتساپ سوالاتتون رو بفرستید، ان شاء الله من پاسخ خواهم داد به یاری الله متعال. سالتی بفرستم؟ بله به همین شماره سوالاتتون رو بفرستید، ان شاء الله پاسخ خواهم داد. تشکر شما. نوشتاری فرستاد جواب ندادین، سالتی ارسال کنم. باشه من چک میکنم، شماره شما رو یادداشت میکنم، ان شاء الله چک میکنم. بسیار خوب. تشکر. زنده باشید. سلام علیکم. بیننده گرامی بفرمایید. بله السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید. استاد گرامی فکر کنم در موضوع گرفتن بک‌گراند توسط امریکا و در مورد سخنان ترامپ است برنامه. بله بفرمایید. در این مورد من میخواستم سوال کنم استاد که یعنی کفار عربی به کدام اشخاص گفته میشه و آیا همین فعلا امریکا که به اسرائیل تسلیحات نظامی کمک میکنه، پیسه کمک میکنه و اسرائیل در مقابل مسلمانان غزه، مسلمانان فلسطین جنگ میکنن، آیا تنها عساکر اسرائیل و در کسایی که حاکمایی که در اسرائیل هستن تنها اینا کفار عربی حساب میشن یا همین امریکایی‌ها هم که مثلا در حکومت هستن و پیسه و تسلیحات نظامی برای اسرائیل کمک میکنن اینا هم در جمله کفار عربی حساب میشن؟ هر کافری که کافر دیگری رو در جنگ با مسلمان ها کمک بکنه کافر حربی محسوب میشه. پس در این نگاه استاد اگر مثلا امارت اسلامی اگر امریکا به زور مثلا داخل افغانستان آمده نکنه و بر رضایت مثلا یک شرط بگذارن، مثلا بگه ما شما را به رسمیت میشناسیم، بعد ازش مثلا شما مقابل بگرام و ما تسلیم کنین، اگر مثلا امارت اسلامی کار کنه خب باز هم دیگه اینا همراه کفار عربی دوستی کردن و در بحث ولا و برا داخل میشنه. دقیقاً ببینید کسی باشه که دوستی به خاطر الله باشه و دشمنی هم به خاطر الله باشه. کمک با کفار یا دادن قسمتی از خاک اسلامی به کفار برای استفاده نظامی از آنجا بر علیه کشور اسلامی دیگر یا حتی کشور غیر اسلامی دیگری و ظلم و ستم، این ناجایز است، شرعاً جایز نیست. و این که والا آمریکا به رسمیت بشناسه یا اروپا به رسمیت بشناسه، من بارها گفتم الله متعال میگه که ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. یهود و نصارا هیچ وقت از شما راضی نمیشن تا وقتی که یهودی و نصرانی نشوید. و هیچ مسلمانی ولایت یعنی سرپرستی، ولایت خاک اسلامی، کشور اسلامی و مسلمانان را به کفار نمیسپاره. این کار را امارت اسلامی بکنه یا امارت غیر اسلامی بکنه، اشرف غنی بکنه یا امیرالمومنین نبات الله آخوند بکنه، هر کسی بکنه، حکم واضح است، جایز نیست شرعاً. اگر استاد مثلا فرض میکنیم که امریکایی‌ها داخل افغانستان شدن و مثلا در بگرام جایگزین شدن، دیگه اینجا سکونت گرفتن، اینجا سر مسلمانان در افغانستان از جهاد فرض میشه به علیه از اینا یا نه استاد؟ طبعا وقتی که یعنی یک قسمتی از سرزمین اسلامی مورد اشغال قرار میگیره، بر مردمی که در آن سرزمین زندگی میکنن جهاد فرض عین است. وقتی که نفیر عام صادر میشود، کشور اسلامی مورد حمله قرار میگیرد، در اونجا والا اجازه پدر و مادر، اجازه نمیدونم فلان و علان و اینا شرط نیست. این دیگه وقت آلت اضطراری است. مثلا خدای نکرده یک دزدی وارد خانه شما بشه، آیا شما از پدرتون اجازه میگیرید که این دزد رو بیرون بکنم یا نکنم؟ نه خیر
نیست. همین چیز وقتی قسمتی از سرزمین اسلامی مورد اشغال قرار میگیره دیگه انسان جهاد بر هر مرد و زن مسلمان واجب است. درست است. استاد مثلا پاکستان فعلا مثلا یک کشور اسلامی است یا قطر یا عربستان که در این کشورها در این پاکستان فعلا امریکا پایگاه نظامی داره، در قطر پایگاه نظامی داره. حاکمایی که در این کشورها هستن در روز آخرت از اینا سوال میشه که شما چرا مثلا برای امریکا پایگاه نظامی دادین، امروز از دست دوستی دادین، امروز دوستی کردین؟ ببینید پایگاه نظامی که در هر کشوری باشه فرق نمیکنه. هر کشوری که به کفار پایگاه نظامی بده و از اون پایگاه نظامی مسلمان ها مورد تجاوز، مورد قتل، مورد بمباران قرار بگیرن، هر کسی که این پایگاه رو داده و کمک میکنه و اجازه میده در پیشگاه الله سبحانه و تعالی مسئول است. دین ما با کسی مجامله نداره که والله فلانی حضرت فلان شخص مستثنا هست. نه، حکم الله واضح است برای همه کس. اینا رو در اینجا اگر مثلا مستقیم علمایی که در این کشورها هستن صدای خود به ضد حکومت بلند کنن، خب حکومت ها اونا رو میبنده یا بندیشون میکنن، حتی این به سوی قصد به اونا میشه ترورشون میکنن. مثل شیخ خالد راشد که فعلا در عربستان 8 سال بندی بود و وقتی که حکمش خلاص شد 20 سال دیگه سر از باز قید کشیدن. اینا رو در اینجا علما چی باید موضوع باید بگیرن؟ فقط دعا کنن یا اینکه که صدای خودم بلند کنن به ضد حکومت ها؟ ببینید در طول تاریخ مثلا ما شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه داریم، در مقابل بدعت ها، در مقابل گمراهی ها، در مقابل اعمال زشتی که در جامعه بود قیام کرد، دعوت کرد، نصیحت کرد، بردنش انداختن زندان، تا آخر عمرش هم در زندان بود و در زندان از دنیا رفت. 500-600 سال بعد از وفاتش همان کتاب هایی که نوشته شده بود چاپ شد. امروز مردم در هر مجلس که بشینید رجوع میکنن به فتاوای ابن تیمیه و در رد فرقه های گمراه رجوع میکنن به کتب ابن تیمیه. این که یک عالمی زندان شود به خاطر گفتن سخن حق، فکر نکنید که حق نابود میشود. حق هیچ وقت از بین نمی رود با کشته شدن. ببینید تاریخ رو ببینید، تاریخ مبارزات کشورها رو ببینید. مردم الجزایر 2 میلیون شهید دادن. افغانستان در مقابل روس‌ها بیش از 1.5 میلیون شهید داد. مشکل امروز خیلی از کسانی که حتی از علمای ما، از علمای بزرگ ما، حالا جناب مولانا عبدالحمید یا غیر اینا که مردم فلسطین رو، مردم غزه رو ملامت میکنن، کسانی که از جریان جهاد مردم بوسنی یا بوسنیا یا بوسنی هرزگوین از اطلاع ندارند که در دهه 90 رخ داد، امروز قضیه فلسطین و غزه رو درک نمیکنن. یک ملتی مورد تجاوز قرار گرفت از طرف سربیا، کرواتیا، نمیدونم همه این کشورهای صلیبی که در اطراف بودن. سازمان ملل هم کمک کرد، آمریکا هم کمک کرد، اروپا هم کمک کرد. قتل عامی رو که در بوسنی به راه انداختن، تجاوزی که به زنهای مسلمان در اونجا شد، کشتاری که در اونجا شد، در غزه و در فلسطین مثل اون نشده. اما مردم بوسنی کی پیروز شدن؟ روزی که جهاد کردن، روزی که دست به سلاح بردن. متوجه شدید؟ بله استاد، تشکر استاد. زنده باشید. سلامت باشید. سلامت باشید. این که یک عالمی بترسه و زنده از، ببینید ملتی که زندان نرفت، دعوتگراشون، علماشون، ملتی که علما اعدام نشدن، شکنجه نشدن، دعوتگرانشون سختی و مشکلات ندیدن، اون ملت هیچ وقت پیروز نمیشه. ولکم فی رسول الله اسوه، رسول الله برای ما الگو هست. در شعب ابی طالب معاصره اقتصادی شدن. من در برنامه چند هفته قبل مقایسه کردم وضعیت غزه رو با وضعیت شعب ابی طالب در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم. 3 سال کامل معاصره کامل، اجتماعی، اقتصادی، سیاسی، همه چیز. اذیت، شکنجه، آزار، قتل، بیرون کردن از شهر و دیار، چه ظلم هایی که بر پیامبر صلی الله علیه و سلم نشد. اما به اندازه یک سر سوزن از دعوتشون و از حق عقب نشینی نکردن و در آخر پیروزی نصیب مسلمان ها شد. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام. علیکم السلام و رحمت الله.
خوب هست انشالله؟ سلامت باشید. بفرمایید برادر عزیز. استاد میشه صحبت کنیم؟ دارید با من صحبت میکنید، بفرمایید. استاد سلام علیکم. سلام و رحمت الله و برکاته. لطفاً صدا رو از طریق تلفن بشنوید، صدای تلویزیونتون رو ببندید. از طریق تلویزیون با تأخیر میشنوید صدا. سلامت باشید. سلامت باشید. بفرمایید برادر. بسیار خوش شدم با شما در تماس شدم. سلامت باشید. واقعا دست شما کنم شما رو سلامت. از افغانستان تماس گرفتیم. بفرمایید برادر عزیز. درست استاد محترم. همین موضوع قضیه بگرام است. دیگه موقفی که امارت اسلامی گرفته که انشاءالله به این موفق شود بسیار کارولی است. اگر خدای ناخواسته معامله صورت بگیره خب جواب دیگه فرض میشه بالای مسلمان. حق معامله خاک کشورهای اسلامی رو هیچ کس نداره، یعنی حتی امیر المومنین، حکومت، طالبان، علما، مسئولین، هیچ کس حق نداره که یک وجب از خاک اسلامی رو به کفار ببخشه یا به اونها بده الا به رضایت مسلمان ها و در اون مصلحتی برای اسلام و مسلمان ها باشد. و امروز احمق است کسی که فکر بکند که در دوستی با آمریکا مصلحت است. شما تصور بکنید کشوری مثل قطر، بزرگترین پایگاه نظامی آمریکا در خاورمیانه در قطر است. همه عملیات های نظامی آمریکا بر علیه عراق، بر علیه سوریه، بر علیه افغانستان از اونجا اداره میشد. همه تسلیحاتی رو که این کشور استفاده میکنه تسلیحات قطر است، تسلیحات آمریکایی است و کمک های میلیاردی هم برای آمریکا کردن. در آخر همین آمریکا بهشون خیانت کرد. موقعی که اسرائیل حمله کرد به قطر، نه موشک‌ها فایده کرد، نه رادارشون فایده کرد، نه هواپیماهاشون، هیچ حتی خبرم نکردن. و بنابر بعضی از گزارش‌ها تنها کشوری که قطر رو هشدار داد، خبر داد قبل از عملیات ترکیه بود. اگر ترکیه خبر نمیداد شاید امروز رهبران حماس در اونجا شهید شده بودن. این به این معنی است که آمریکا با هیچ کس دوست نیست، با هیچ کس دوستی نداره، فقط به خاطر منافعشون. تشکر شما برادر عزیز. درست فرمودین. تشکر از شما. زنده باشید. استاد محترم ببینین همین چند لحظه پیشتر بودیم مجموع سازمان ملل دیدیم اصلا مسلمان ها را رهبر رئیس جمهور آمریکا اصلا در جمله انسان که شمار میکنه، تهدیدی که میکنه. خداوند توفیق بده که امت اسلامی وحدت امت اسلامی باشه در بین. در غیر از اون دیگه به این میمونه که یک نفر تفنگچه را در بغل خود نگاه کنه برای روز مبادا. امت اسلامی این قسم است. فعلا ببینی غزه چه وضعیت اثرخوار داره و آره هم دست انداخته به سرزمین ما و این قسم خطره که گوش آمریکا گوش به گوش از بود به اوج حمله شد دیگه. خدا هم حفظ کنه بزرگوار شما رو، خدا هم حفظ کنه که حقایق برای همه بیان میکنیم. بسیار خوش شدم استاد محترم. سلامت باشین. تشکر از شما. زنده باشین. سلامت باشین. تشکر از شما. تشکر. بیننده گرامی بفرمایید. الو. بله بفرمایید. بله بفرمایید. دوستان عزیزی که تماس میگیرن لطفاً صدای ما را از طریق تلفن بشنون، صدای تلویزیونتون رو ببندید. ببینید الله سبحانه و تعالی اگر ما مسلمان هستیم باید این آیات رو بدون هیچ شک و شبهه قبول بکنیم و این واقعیت است، چون این کتاب و این آیات از طرف الله سبحانه و تعالی نازل شده که بر دلهای همه آگاه است. الله متعال در سوره آل عمران آیه 118 می‌فرماید که یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنین، لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. میگه اگر عقل دارید برای شما این آیات رو بیان میکنیم که ای مؤمنین،
غیر از خودتان را به همدلی و دوستی نگیرید. چرا؟ که از هیچ تجاوز و نابکاری و منافقت و شیطنت و دشمنی در حق شما فروگذار نمی کنند و بدبختی و به رنج و به ذلت و خواری افتادن شما را دوست دارند. دشمنی با شما از لحن سخنانشان آشکار است و آنچه در دلهایشان پنهان است خیلی بدتر از این است. این واقعیت رو الله سبحانه و تعالی در قرآن برای ما بیان میکنه. بعد از این واقعیت باز هم کسی باید به اسرائیل، به آمریکا، به اینها اعتماد بکنه؟ در طول تاریخ کدام کشوری به اینها اعتماد کردن و به جای رسیدن؟ این تاریخ 100 سال گذشته رو ببینید. مثلا شریف حسین در مکه والی عثمانی ها بود در مکه. شریف حسین، شریف فلان، شریف که بگن، شریف یعنی سید از اهل بیت. انگلیس ها آمدن بهش گفتن تو قیام کن بر علیه عثمانی ها، تو از اهل بیت هستی، تو از نسل پیامبر هستی، تو باید امیر مومنین بشی، تو باید خلیفه بشی. به انگلیس ها اعتماد کرد، جنگ رو شروع کرد، حجاز و عراق و این مناطق رو کلان از دست عثمانی ها به اصطلاح خودشون آزاد کردن. انقلاب عربی رو شروع کرد و هرچی انگلیس ها بهش گفتن کرد. به امید چی؟ که انگلیس ها بیان این رو خلیفه مسلمان ها تعیین کنن. بعد از اینکه این کشورها رو از وجود عثمانی ها پاک کرد، انگلیس ها آمدن اشغال کردن، در به در خاک به سر در قبرس تبعیدش کردن، نه خلافتی بهش دادن نه حکومتی بهش دادن، یک قریه رو، یک روستایی رو هم بهش ندادن. از همون تاریخ بیایید، قبل از اون نمیگم، همین 100 سال اخیر، از سال 1900 میلادی تا الان، در کدام موقفی اینها اومدن با یک کشور اسلامی دوستی کردن، موافقتنامه امضا کردن و تا پایان زیر قول و قرارشون وایستادن و از اون کشور حمایت کردن، ولو که اون کشور هر چقدری که دلشون خواسته بهشون تنازل داده، هر کاری که خواسته انجام داده. صدام، حافظ الاسد، بشار اسد، همه اینها، قذافی، حسنی مبارک، بن علی، قطر که چند روز پیش اتفاقی که افتاد خود همه شاهد بودید. بیننده گرامی بفرمایید. بله بفرمایید. نور بفرمایید. چرا خودشون وعده ندارن؟ از افغانستان تماس. دوست عزیز، ما خودمون برمیداریم در استودیو مستقیما، من تماس ها رو جواب میدم. من تا شما مشکلی که من به همه دوستان گوشزد میکنم این است که لطفاً موقعی که تماستون برقرار میشه صدای تلویزیون رو ببندید و با گوشی تلفن صحبت بکنید، چون صدا را از طریق تلویزیون با تاخیر، چند ثانیه تاخیر میشنوید و فکر میکنید که شما تلفنتون رو کسی دیگری جواب میده و این مشکل هست. بیننده گرامی سلام علیکم، لطفاً صدای تلویزیون رو ببندید. بله. بیننده گرامی بفرمایید. دوستان عزیزی که تماس میگیرن، لطفاً موقعی که تماس میگیرید به یک برنامه، یک مکان آرامی رو انتخاب بکنید، سر و صدا نباشه، شلوغی نباشه، از تلویزیون دور باشید،
از هر ثانیه این برنامه باید استفاده کرد. دوستانی هستن که شاید هفته ها میخوان زنگ بزنن، نمیتونن، موفق نمیشن و عزیزی تماس میگیره، داد و بیداد، سر و صدا، این مشکل است دوستان. لطفاً اینو رعایت بکنید. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، بفرمایید. متاسفانه این مشکل حل نمیشه. بیننده گرامی بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. الو. بله بفرمایید. سلام. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم جناب، سیز خوب هستین؟ سلامت باشید، تشکر از شما، بفرمایید. شکر فضل خدا. اصلا یک سوال داشتم از شما راجع به همین کسای طالبان. بفرمایید. همین مسئله این طوری که از جدا بستار کسایی که میخواین خرمطوری کنن، امیر میخوام سوال کنم حکم انطوری کردن در اسلام چی است؟ آیا جواز داره یا خیر؟ و دومی که طالبایی که تا امروزه به نام جهاد که ما میگن جهاد کردن مقابل کفار، ولی ما که میبینیم 20 سال گذشته تنها در مساجد، تنها در مدرسه ها، تنها در مکاتب انطوری میکردن. یعنی یک گذشت که ما ببینیم در کنسرت ها انطوری کرده باشن یا در محافل انطوری کرده باشن که اونجا نزاکت های اسلامی اونجا نبوده باشه. یعنی تماما در جاهای انطوری خدا کردن که اونجا اسلام بوده، اونجا حق بوده، اونجا علم و دانش بوده. آیا از نگاه اسلام جواز داره یا خیر؟ چشم، برای مورد صحبت میکنم. تشکر از شما. اصلا انتحار در اسلام حرام است. کسی که خودش رو بکشه و به هر وسیله‌ای، به انفجار، به قطع کردن رگ، به انداختن از جای بلند در آب، به وسیله دارو، انتحار در اسلام حرام است و الله سبحانه و تعالی و رسول صلی الله علیه و سلم این رو بیان کردن که خودکشی یا انتحار کردن حرام است. در جهاد انتحار کردن، خودکشی کردن در جهاد هم حرام است. در جهاد هم حرام است. منتها در اینجا نیاز به تفصیل وجود داره. هر عملیاتی که به نام جهاد در بین مردم غیر نظامی، چه مردم غیر نظامی کافر باشند، مسلمان باشند، فاسق باشند، فاجر باشند، شرابخور باشند، زناکار باشند، هر گناهی که مرتکب شده باشند، کسی به نام جهاد بره خودش رو در بین آنها منفجر بکنه و اونها رو بکشه و خودش هم کشته بشه، این انسان مرتکب گناه کبیره شده، مرتکب قتل نفس شده و این انسان جاودانه در آتش دوزخ میسوزه طبق فرموده الله و رسول. چون این جهاد نیست. در کجای قرآن و سنت گفته شده تو برو در بین مردم غیر نظامی خودتو منفجر بکن، ولو اینکه کافر باشن، ولو اینکه کافر باشن. بعد از اون این جهاد است و تو میری به بهشت. در هیچ جای نگفته. اینکه گروهی داعش یا تکفیریا در مساجد بم میگذارن، مردم رو میکشن، در مدارس، یا مثلا بعضی در مساجد حسینیای شیعه مثلا رفتن خودشون رو منفجر کردن، اینم یک کار زشت و گناه کبیره است و کسی که این کار رو به نام جهاد انجام میده این جاودان در آتش دوزخ میسوزه، چون خودکشی کرده. خودش هم کشته بشه یا کشته نشه، این یک جنایت بزرگ است، یک عمل نابخشودنی است. کسی که یک انسانی رو میکشه به ناحق، الله سبحانه و تعالی او رو در جهنم جزا میده. در هیچ جای یعنی قرآن و سنت و کتب جهاد این نگفته که تو برو خودتو در بین مردم بیگناه منفجر بکن و بعد از اون بگو که این جهاد است. اصلا جهاد نیست. این رو
هر کسی کرده باشه، القاعده کرده باشه، داعش کرده باشه، طالب کرده باشه، مجاهد کرده باشه، هر کسی کرده باشه، این یک کار غلط و باطلی است که خداوند بازخواست بکنه کسانی که همچنین فتاوایی میدن و خداوند مورد قهر و غضبش قرار بده عالمی رو که همچین فتوایی میده که باید تو این کار رو بکن. جوانهای جاهل و نادان رو میگیرن سوء استفاده میکنن از اونها. اما در جهاد هم حتی در مقابل کفار کسی که به خودش بمب ببنده، با ماشینی که مواد منفجره داشته باشه، بره در جنگ با کفار، در بین کفار هم خودش رو منفجر بکنه، تعداد زیادی از علما، خاصا علمای معاصر مانند علامه ابن تیمیه رحمت الله علیه، این رو انتحار میدانه و این جایز نمیدانه این کار رو. و بعضی از علما دلایلی میارن از سیرت صحابه که مثلا در جنگ یمامه یکی از صحابه گفت که من رو در منجنیق ببندید و بندازید در بین دشمن و من در رو برای شما باز میکنم. این رو دلیل میارن که عملیات استشهادی است و فدایی است و این جایز است. ببینید، اولا تا زمانی که امکان این باشه که ما در مقابل کفار، در مقابل این قسمت صحبت فقط در جهاد حق علیه باطل بین کافر و مسلمان هست، اما این که قطعاً و 100% کسانی که مساجد، مدارس، معابد، حتی کلیسا باشه، هر جایی باشه، بره اونجا رو منفجر بکنه، خودش رو بکشه، مردم رو بکشه، این انسان جهنمی است، این تکفیری است. این داعش و اینا که فتوای برای اونا که همه امت اسلامی کافر هستن. در جهاد بر علیه کفار شاید یک وقتی باشه که یک نفر، یک مجاهدی در یک موقفی قرار بگیره که به طور مثال میگم یک گروه زیادی از دشمن دارن از یک تنگه عبور میکنن و هیچ وسیله‌ای برای جلوگیری از نفوذ و پیشروی اونها نیست. این شخص به طور مثال میگم یک مینی رو، ماینی رو، یک چیزی رو، به بمبی رو به دست خودش میگیره، مثلا خودش رو میندازه جلوی این تانک، دیگه راه دیگری وجود نداره. اگر راه دیگری وجود داشته باشه نباید این کار رو بکنه و با این کارش سبب میشه که از پیشروی دشمن به این منطقه جلوگیری صورت بگیره و ضرر به مسلمان ها و به مجاهدین دیگه نرسه. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی این رو به عنوان شهید بپذیره و این هم در نزد الله سبحانه و تعالی است. کسی که در جهاد بین حق و باطل خودش رو برای نجات مسلمان ها فدا بکنه، این امیدواریم که الله سبحانه و تعالی از او قبول بکنه. ببینید، ما اصلا خیلی از مجاهدین ما معنی اصلی جهاد رو نفهمیدن. معنی اصلی جهاد کشتن مردم نیست، خراب کردن نیست. جهاد زنده کردن مردم است. جهاد آباد کردن جهان است، نه خراب کردن، نه کشتن. الله سبحانه و تعالی ما رو مأمور کشتن مردم قرار نداده، ما رو مأمور زنده کردن مردم قرار داده. میگیم جهاد حیات است، زندگی است. مجاهد کسی است که میره خودش رو فدا میکنه. به خاطر چی؟ که امت زنده بمانه، اسلام زنده بمانه، انسانیت زنده بمانه، ظلم و ستم و طواغیت از بین ببرن که اونها سبب نابودی انسان و مسلمان ها میشن. متاسفانه خیلی از مردم جهاد رو برعکس فهمیدن، فکر کردن جهاد چقدر که بیشتر انسان کشت مجاهد خیلی بزرگ میشه. اینطوری نیست. کل کشته های کفار رو در 23 سال زندگی دعوی پیامبر، زندگی جهادی پیامبر ببینید، تعداد کشته شده های کفار در طول 23 سال به 1000 نفر نمیرسه. اگر مسئله کشتن بود، مردم مکه رو میومدن پیامبر و صحابه قتل عام میکردن همه رو. جهاد هدفش زنده کردن امت است. قصاص هدفش زنده کردن امت است. شهادت برای زنده کردن امت است، نه برای از بین بردن انسان ها.
بیننده گرامی بفرمایید. بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. شبکه نور است؟ شبکه نور، بفرمایید برادر عزیز. لطفا صدای تلویزیون رو ببندید. صدای تلویزیون فقط. بیننده گرامی سلام علیکم، بفرمایید. علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. جناب استاد، فرق بین بنی اسرائیل، یهود و صهیونیست در چی است؟ صهیونیست‌ها یک حزب سیاسی هستند، یک حزب سیاسی یهودی و هدفشان ایجاد دولت مستقل برای یهودهای صهیونیست در سرزمین فلسطین. یک حزب است، یک حزب سیاسی است. و فرقشون با دیگه یهودی ها چی است؟ در مسائل اعتقادی همه یک اعتقاد دارن، اما یهودیای مذهبی، خاصتا فرقای مذهبی یهودی هستند که مخالف ایجاد دولت فلسطین، دولت اسرائیلی در فلسطین هستند. میگن وقتش نرسیده، وگرنه در اعتقاد همه یکی هستند. درست است. بخیر باشین جناب استاد. خدا سلامت باشین. مثلا شاید بگید فرق بین ولایت فقیه، شیعیان ولایت فقیه و بین دیگر شیعیان در چی است؟ همه یکی هستن. شیعیان اثناعشری اعتقادشان با شیعیان ولایت فقیه فرقی نمیکنه، همه یک عقیده هستن. در این که یک روزی حکومت امام زمان می آید و اهل سنت را قتل عام می کند، همه شیعیان با هم متفق هستند، شیعیان ولایت فقیه و شیعیان غیر ولایت فقیه. ولایت فقیه مثل صهیونیست‌ها هستند. صهیونیست‌ها در فلسطین آمدن قبل از این که اونا به این اعتقاد دارن، یهودی‌ها، که عیسی مسیح هنوز ظهور نکرده و آن عیسی مسیحی که ما بهش اعتقاد داریم میگه این دروغگو بود، این دجال بود والعیاذ بالله. عیسی مسیح در آخر الزمان ظهور می کند و اون عیسی مسیح که در آخر الزمان ظهور می کند، او برای این می آید که یهود را عزت ببخشد، یهود را به اصطلاح پادشاهی و ملک ببخشد در دنیا و از بین یهود ظهور می کند. عین همین اعتقاد رو صهیونیستان دارن. اما صهیونیستا چی میگن؟ میگن ما میایم دولت درست میکنیم و آمادگی میگیریم برای ظهور مسیح. دقیقاً همین اعتقاد رو ولایت فقیه داره، ولایت فقیه، حکومت فعلی ایران، که ما اصلا در دین شیعه نباید قبل از ظهور مهدی حکومت تشکیل میدادن. تشکیل حکومت قبل از ظهور مهدی حرام است، جایز نیست. این جزء اعتقادات شیعه اثناعشری است. به خاطر همین شیعیان اخباری مثلا شیرازی‌ها و جماعتش و اینها مخالف ولایت فقیه هستن. میگن اینا اشتباه کردن، اینا اومدن حکومت درست کردن، شیعیان رو بدنام کردن، شیعیان رو نابود میکنن. میگن ما باید صبر بکنیم تا که امام زمان بیاد، بعد ما حکومت تشکیل بدیم. اما ولایت فقیه چی میگه؟ میگه نه، ما حکومت تشکیل میدیم به خاطر آمادگی ظهور امام زمان. نمیگن که حضرت امام خامنه‌ای نائب بر حق امام زمان. میگن که ما حکومت تشکیل میدیم، آمادگی، ایجاد آمادگی میکنیم برای ظهور امام زمان. دقیقاً هم این اعتقاد رو صهیونیست‌ها دارن. میگن ما فلسطین رو گرفتیم، حکومت تشکیل دادیم، داریم آماده میشیم برای ظهور مسیح اصلی، در حالی که مسیحی که اونا منتظرش هستن همون مسیح دجالی است که رسول الله صلی الله علیه وسلم در احادیث صحیح در موردش فرمودن. فرق اینها در این است. و این حزب سیاسی رو هم در اوایل قرن 19 در بریتانیا تأسیس کردن. بعد به همکاری بریتانیا
قسمت‌های از سرزمین فلسطین رو به اینها سپردن و آیسته آیسته اومدن شهرها و مناطق دیگری رو اشغال کردن. و اگر متوجه شده باشید ولایت فقیه هم دقیقاً همین برنامه رو داره. شما بیایید قسمت‌های از سرزمین از ایران و عراق و سوریه و اینا رو بگیرید و آمادگی بگیرید برای ظهور امام زمان. حتی در بعضی از سخنرانی‌هاشون حرف از اشغال مکه و مدینه هم میگن که برای ظهور امام زمان باید اونجاها رو هم بگیرن. بیننده گرامی بفرمایید. الو سلام. علیکم السلام. علیکم السلام بفرمایید. از بلوچستان زنگ بود. بفرمایید برادر عزیز. من یه سوالی داشتم جناب. در مورد موضوع برنامه باشه جواب بدید. من بلوچ هستم، دینم مذهبم سنی. خب بله. یه مشکلی فقط یه سوال برات پیش اومده. بفرمایید. شیعیات چرا مثلا به عمر توهین میکنن؟ چه مثلا مشکلی دارن؟ ما چند بار شنیدم. شیعیان با کی مشکل ندارن؟ با حضرت مثلا حضرت عمر. با همه مشکل دارن. شیعیان با همه مشکل دارن. حتی با علی هم مشکل دارن. ببینید اصلا فرقه شیعه رافضی، ما داریم در مورد روافض صحبت میکنیم. فرقه شیعه رافضی مؤسس شخصی است یهودی به نام عبدالله ابن سبع یهودی. یهودی ها مسلمانان رو دوست دارن؟ ما همه دوست داریم. ما مسلمانیم. ما همه نمیگیم مثلا شیعه هستیم، ما سنی هستیم. ما دینمون کلا سنیه. درست. خب ما دینمون دین رسول الله است. ما دینمون دین رسول الله صلی الله علیه و سلم. اما دین رافضه‌گری دینی است که یک یهودی تأسیس کرده، شخصی به نام عبدالله ابن سبع یهودی، و هدفش از تأسیس این دین ضربه زدن به اسلام بوده و هر کسی که بیشترین خدمت رو به اسلام کرده بیشتر مورد توهین و اهانت قرار گرفته. دیگه من فقط به خاطر همین تماس گرفتم بدونم. تشکر از شما. همین سوال به هم پیش اومده بود. تشکر از شما. زنده باشید. انشاءالله خدا شما رو سالم نگه داره برای ما. سلامت باشید. الله متعال حفظتون کنه. تشکر از شما. سلامت باشید. سلامت باشید. دعا کنید برای ما جناب. دعا کنید برای ما. الله متعال سعادت دنیا و آخرت نصیبتون بکنه برادر عزیز. انشاءالله شما هم جناب. سلامت باشید. خدا خیرتون بده. خدا حافظ. سلامت باشید. خدا حافظ شما. مثلا در اینجا این کتابی است که خودشون نوشتن، کتاب فرق شیعه از حسن ابن موسی نوبختی و سعد ابن عبدالله قمی. دوستان اگر نشون بدن. کتابی است که خودشون نوشتن در مورد فرقای شیعه. ما هم ننوشتیم. کدام بلوچی، افغانی، سنی ننوشته، یک شیعی نوشته. و در صفحه 32 این کتاب در اینجا میگه که یکی از این فرقه ها، فرقه 54می که در این کتاب هست، میگه که اینا اعتقاد دارن که ان علی لم یقتل ولم یموت، علی کشته نشده و نمرده، ولا یموت حتی یسوق العرب بعصا و یملأ الارض عدلا و قسطا، نمیمیره تا وقتی که عرب ها رو با عصای خود راهنمایی بکنه و دنیا رو پر از عدل و داد بکنه. میگه این فرقه اول فرقه قالت في الاسلام بالوقف بعد النبي و اول من قال بالغلو و هذه الفرقه تسمى السبعیه. این اولین فرقه شیعه‌ای که به وجود آمد این فرقه سبعیه است که اصحاب عبدالله ابن سبع و کان اظهر الطعن على ابی بکر و عمر و عثمان و الصحابه و تبرع منهم. این اولین فرقه‌ای بود که عبدالله ابن سبع اون رو تأسیس کرده بود که ظاهر کردن، طعن کردن، یعنی لعن کردن به ابوبکر و عمر و عثمان و صحابه رو، و
و اعلان براءت از آنها. بعد از اون تا به اینجا درباره و ان عبدالله ابن سبا کان یهودیا، عبدالله ابن سبا یهودی بود، فاسلم، به ظاهر اسلام آورده بود، و والا علیا، و اعلان ولایت علی رو کرد، و کان یقول و هو علی یهودیت فی یوشع ابن نون بعد موسی علیه السلام بعد المخال. در زمانی که یهودی بود میگفت که یوشع ابن نون بعد از موسی امام است. فقال فی اسلامه بعد وفات النبی صلی الله علیه وسلم فی علی علیه السلام به مثل ذلك. و بعد از وفات پیامبر صلی الله علیه وسلم گفت که علی امام است. و او اول من شهد القول بفرض امامت علی علیه السلام، و او اولین کسی هست که اعلان فرضیت امامت حضرت علی رو کرد. دوستان عزیز، این کتاب ما نیست، کتاب خودشون است، اعتراف خودشون هست. و اظهر البراءت من اعدای، و اعلان براءت کرد از کی؟ از دشمنان علی. صفحه بعد در صفحه 33 دوستان عزیز، در اینجا این صفحه 33 هست از همون کتاب، ادامه همان مطلب. و کاشف مخالفیه و کفرهم و مخالفین علی رو کافر میگفت. فمنها هنا، از همین جا هست که قال من خالف شیعه، که مخالفین شیعه میگویند ان اصل رفض ماخوذ من الیهودیه، که اصل رافضه‌گری از یهودیت گرفته شده. یعنی این اعتراف خودشان هست که رافضه‌گری رو اولین بار عبدالله ابن سبا یهودی تأسیس کرده، اولین بار امامت رو ایشان به میدان آورده، اولین بار لعن و طعن صحابه رو ابوبکر و عمر و عثمان رضی الله تعالی عنهم اجمعین رو او به میدان آورده. به همین دلیل خودشون میگن که مخالفین شیعه میگه که اصل رافضه‌گری از یهودیت گرفته شده. این کتاب ما نیست و همین مطلب رو تنها در این کتاب نه، بلکه در کتب مختلف در الانوار النعمانیه دوستان عزیز نشون بدن. عبدالله ابن سبا کان یهودی فاسلم، یهودی بود و ایمان آورد. و اول من حضر قال به وجوب امام، اولین کسی که امامت رو واجب دانست ایشان بود. تشکر میکنم دوستان عزیز. همین مطلب رو در خصائل شیخ صدوق هم آورده، در صفحه 628 جلد 2. تشکر دوستان عزیز. همین مطلب رو بهار الانوار آورده، صفحه 566 جلد 23. تشکر دوستان عزیز. همین مطلب رو جامع روایات آیری آورده، در صفحه 485. عبدالله ابن سبا کی بوده؟ تشکر دوستان عزیز. همین مطلب رو رجال ابن داود آورده از کتب رجالی شیعه، تشکر دوستان عزیز. همین مطلب رو شرح نهج البلاغه آورده، جلد 5 صفحه 6. تشکر دوستان عزیز. همین مطلب رو فرق شیعه نوبختی آورده، صفحه 57. اولین کسی که طعن و لعن ابوبکر و عمر و عثمان و صحابه را اعلان کرد همین شخص بوده، یک یهودی. تشکر دوستان عزیز. مستدرک الوسائل تبرسی یا تبرسی صفحه 90 این مطلب رو آورده. تشکر دوستان عزیز. من لا یحذر الفقیه همین مطلب رو آورده در صفحه 229.
مطلب شماره 955. تشکر دوستان عزیز. پر کتاباشون خودشون هم اعتراف میکنم. به پایان برنامه رسیدیم. تشکر میکنم از تک تک شما عزیزان. تا فرصت دیگر و برنامه دیگر امیدوارم به الله متعال میسپارم. و صلی الله علی سیدنا و حبیبنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان.